ابتدای رنج 48 هستم. فقط قبلش باید 2 نکته رو بگم. یکی این که طراح برای بافتن رنج جدید اومده از رنگ نارنجی استفاده کرده که قبلا اون رنگ رو توی مرکز بافت به کار برده بود و همینطور برای بافتن این قسمت زنجیر شکل. نکته دوم این که دوستان اگر شماره قلابتون بزرگه یا نختون ضخیم هستش، همین الان هم بافت ما به اندازه 1 کوسن مبل شده و شما میتونید همینجا بافت رو خاتمه بدید و ازش 1 کوسن خوشگل درست کنید. اما اگر که فرضاً میخواید 1 کوسن تخت ببافید، لازم هستش که چند رجی هم بافت رو ادامه بدید. و اگر که از قلاب شماره کوچیک استفاده میکنید یا نختون ظریف هستش، نهایتاً انتهای رج 52 به شما 1 کوسن کامل رو میده. خب قراره که بیام از این گوشه کارم بافت این رج رو شروع کنم. پایه هایی که قراره ببافم پایه متوسط هستش. من میتونم نخم رو متصل بکنم همینجا و 2 زنجیره بزنم بافتم رو شروع بکنم، یا اینکه 1 دونه حلقه بزنم روی قلاب و بیام اینجا به شکل پایه متوسط از اول بافتم رو انجام بدم. نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم، مجددا نخ میگیرم و 3 رو با هم یکی میکنم چون پایه متوسط هستش. مجددا عین این بافت رو تکرار میکنم. پس 2 پایه متوسط، 2 زنجیره و 2 پایه متوسط. این 1، این هم 2. این شد گوشه کار. حالا میام روی پایه های دیگه، پایه متوسط برجسته از رو میزنم. نخ میگیرم روی قلاب، از زیر پایه رد میکنم و بافتم رو انجام میدم. روی پایه بعدی هم همینطور و روی پایه های بعدی. خب ببینید من این کارو باید تکرار بکنم تا برسم به این گوشه بافت. وقتی رسیدم این قسمت، عین بافت گوشه رو انجام بدم، باز هم رج‌های بعدی رو ببافم تا انتهای رج 48. ابتدای رج 49 هستم. دوستان برای بافتن این رج من اول میام چند تا موتیف کوچولو میبافم، بعد موتیف ها رو کناره کارم متصل میکنم، بعد بینشون بافت اصلی رو انجام میدم. فقط در رابطه با رنگش توضیح بدم. طراح این ماندالا اومده برای بافتن رج اول موتیف از یک رنگی استفاده کرده که خب نه خیلی نارنجی نه خیلی زرد، یک جور نارنجی زعفرونی هستش که قبلا توی این بخش از این رنگ ایشون استفاده کرده بود. رج دوم رو با نارنجی پررنگ بافته که قبلا توی این بخش استفاده کرده بود و رج سوم رو با سبز بافته. حالا شما میتونید طبق سلیقه خودتون رنگاتون رو انتخاب کنید. خب برای رج اول 1 حلقه جادویی میزنم. حلقه‌مو که فیکس کردم، پایه حبابیام رو شروع میکنم. دوستان اینجا لازمه پایه حبابی ببافم با 4 پایه. ببینید 1 مقدار به نخم ارتفاع میدم، خیلی کم. نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم، نخ میگیرم 1 بار، 2 بار، 3 بار و 4 بار. با 4 پایه میخوام پایه حبابی ببافم. همه نخهای روی قلاب رو با هم یکی میکنم، 1 و 2. 2 زنجیره زدم. خب میام پای قسمت بعدی مجددا. ببینید 1 2 3 و 4. همه نخها با هم یکی میشه و 2 زنجیره. دوباره دیگه این کار رو تکرار میکنم، میرسم انتهای رج اول. خب انتهای رج اول هستم. این نخ ابتدایی رو کشیدم، بافتم سفت شده و حتما اینجا 2 زنجیره رو زدم. میام اینجا قلاب رو میبرم. ببینید این بخشی که پایه هم یکی شده بود با هم و نخ میگیرم، بست میزنم. این میشه رج اول. بعدش ببینید 1 مقدار به بافتم حالت میدم که برجسته بشه. خب رج دوم رو میخوام ببافم. قبلش یه نکته ای رو بگم. طراح برای بافتن این رج پایه هاش رو پایه ذرتی بافته، اما خب این قسمت کار باز هم به سلیقه ما بستگی داره. ببینید اگر بخواید بافت برجسته‌ای داشته باشید میتونید مثل طراح کار رو انجام بدید که به نظر من هم
خیلی جذابه. اما اگر بخواید حالا به هر دلیلی یک بافت غیر برجسته مسطح داشته باشید، میتونید رنج دوم هم پایه ها رو حبابی بزنید. خب من رنج دوم رو شروع کنم. میتونید دوستان نختون رو متصل کنید داخل یکی از این فضاهای خالی و 3 زنجیره بزنید، اما من اینجا اصلا این کار رو ترجیح نمیدم و از ابتدا به صورت پایه بلند بافتن رو شروع میکنم. نخ میگیرم روی قلاب، وارد فضای خالی بین پایه حبابی ها میشم و پایه بلندم رو میبافم. توی این قسمت پایه ذرتی قراره ببافم که از 5 تا پایه تشکیل شده. پایه اول رو بافتم، پایه دوم، پایه سوم، 4 و 5. خب ببینید قلاب رو از این بخش خارج میکنم، میام ابتدای بافتم پایه اول، قلاب رو میبرم زیر گندمیش، نخ میگیرم، خارج میکنم و 1 2 3 تا زنجیره. این پایه ذرتی یا همون پایه پاپکورن هستش. خب مجددا تو همین فضا میام 1 2 3 4 و 5. خب باز ببینید قلاب رو خارج میکنم از نخم، میام اولین پایه این بخش رو در نظر میگیرم، قلاب رو میبرم زیر این گندمیش، نخ میگیرم، خارج میکنم، 1 2 و 3 تا زنجیره میزنم، میام این بخش. اینجا هم عین این بافت رو ادامه میدم. ببینید تو تمام فضاهای خالی که اینجا دارم عین این بافت رو ادامه میدم. رنج دوم رو بافتم. فقط یک توضیح بدم به دوستان تازه کار. دوستان برای اینکه اول و آخر رنج رو به هم متصل کنید، قلاب ببرید داخل این قسمت و یک بست بزنید. خب توی رنج سوم من 8 تا فضای خالی دور کارم دارم، اما فقط توی 4 جا قراره که بافت رو انجام بدم. توی قسمت های بافت رو انجام میدم که در اصل ببینید بین پایه ذرتی هایی که توی یک بخش بافته شدن، یعنی اینجا، یعنی اینجا، یعنی اینجا و به همین ترتیب میام از یکی از این قسمت ها نخم رو اتصال بدم و همزمان این نخ ابتدایی رو هم سفتش میکنم. از روی نخ اصلی میبرم عقب و یک زنجیره دوم، سوم، 4. پایه دوبل قراره ببافم اینجا، چون در از پای دوبل نیمه میخوام ببافم دوستان. این بخش اتصال رو هم زنجیره حساب کردم، نمیخوام قد کارم خیلی بلند شه. 2 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد همین فضا میشم و نخ میگیرم. 2 تا یکی، 2 تا یکی. مرحله سوم رو نمیبافم، باز هم 2 بار نخ میگیرم و ببینید 2 تا یکی، 2 تا یکی و نخ رو با هم یکی میکنم. همون برگی هستش که در طول بافت انجام دادیم. 1 2 3 4. میام اینجا مجددا داخل همین قسمت این پایه اول، دوم و سوم. همه نخهای روی قلاب یکی میشه. 1 2 3 4 5 و 6. ببینید این بار 6 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت بافت رو انجام بدم. عین بافتی که اینجا بافتم رو در طول رنج تکرار میکنم. انتهای رنج سوم هستم دوستان. فقط میخوام این نکته رو بگم که برای اتصال اول و آخر رنج قلاب رو ببرید داخل این قسمتی که پایه هاتون یکی شده، نخ میگیرید و یک بست میزنید. خب رنج چهارم رو میخوام توضیح بدم که رنج پایانی این موتیف هستش. فقط قبلش بگم که طراح برای بافتن این رنگ از رنگ قهوه‌ای استفاده کرده که قبلا رنگ قهوه‌ای رو توی این بخش بافت استفاده کرده بود و میخواد رنج‌های بالا رو هم، یعنی رنج‌های جدید رو هم با همین رنگ ببافه. و خب برای شروعش میام قلاب رو میبرم
بین دو تا برگی که بافتم و بافتم رو اینجا شروع میکنم. پایه هم پایه متوسط هستش. در اصل این قسمت های برگ میخواد بشه گوشه بافت من. خب این پایه اول، این پایه دوم، 2 تا پایه میزنم و بعد 2 تا زنجیره و مجددا اینجا 2 تا پایه، 1 و 2. حالا میام این برگ رو ببافم. دوستان پایه متوسط میزنم متا برجسته از رو و بعد اینجا 5 تا پایه بلند قرار من ببافم. فقط دقت کنید که پایه بلند رو توی این بخش میبافیم، اما حتما این زنجیره هم این بار قرار لای بافت من مخفی بشه. پس نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم. ببینید هم زنجیره ها رو میگیرم هم این بخش رو و مجددا نخ میگیرم. 1 2 3 4 و این هم 5 تا پایه رو بافتم. میرسم به برگ باز هم. ببینید یک پایه متوسط برجسته از رو میبافم، وارد این فضا میشم. 1 2 2 تا هم که زنجیره، باز هم 1 2. ببینید اینجا گوشه کار من هستش دیگه. پس دقیقاً بافتی که اینجا انجام شد روش انجام میدم و برگ رو هم میبافم. خیلی از دوستان فراموش میکنن این برگ ها رو ببافن یه وقتی و خب بافت به هم میریزه. و بعد میام عین بافتی که اینجا داشتم رو تکرار میکنم. همین بافت رو پیش میریم تا انتهای رج. من رسیدم به انتهای رج آخر. فراموش نکنید حتما اینجا پای برجسته رو هم ببافید. و بعدش دوستان من میتونم اول و آخر رج رو به هم دیگه متصل بکنم و خب یک بست بزنم، اما ترجیح میدم اینجا این کار رو انجام ندم برای اینکه لبه موتیف من مرتب باشه. برای وصل کردن موتیف ها به هم کار من راحت تر بشه. در اون صورت میام یک مقدار نخ رو کات میکنم که حالا توضیح میدم میزان نخی که اضافه میذارید چقدر باشه. و از این بخش ببینید خارجش میکنم نخم رو. توی ویدیوهای قبلی این مدل رو با هم دیگه تمرین کردیم، اینجا خیلی مختصر توضیحش میدم. ببینید میام اینجا گندمی اول رو رها میکنم، از زیر گندمی دوم سوزنم رو رد میکنم و میام اینجا همین گندمی که ببینید این نخ ازش خارج شده، حالا سوزن رو فقط از یک لبه گندمی رد میکنم و نخم از وسط گندمی خارج میشه. خب حالا میخوام این نخ رو ببرم پشت. ببینید میام از وسط گندمی بعدی نخ رو میبرم پشت، این چند تا پایه رو رد میکنم و نخم رو گوشه یکی از این کارها نگه میدارم. یعنی اینکه ببینید اینجا من الان 2 تا گندمی هستش دیگه توی این بخش، میام از این گندمی خارجش میکنم. نخ من آماده هستش که موتیفا رو به هم دیگه متصل کنم. اما برای وصل موتیفا لازم بود یک توضیحی رو بدم. دوستان 12 تا از این موتیفا لازم داریم و قراری که 3 به 3 به هم دیگه متصل بشن و خب بعدش توی کنارهای بافت ازشون استفاده بکنیم. اول این نکته رو بگم که شما میتونید با قلاب هم موتیف هاتون رو به هم دیگه متصل بکنید، اما من اینجا از سوزن قرار استفاده بکنم و توضیحاتی که از اینجا به بعد دارم میدم دوستان لازم نیست حتما رعایتشون بکنید. فقط رعایت کردنشون باعث میشه که موقع اتصال موتیف کار شما ساده تر بشه و نیازی به اضافه کردن نخ نداشته باشین. ببینید من برای این موتیف اصلا لازم نیست که نخ اضافی رو در نظر بگیرم، اما برای این موتیف یک مقدار نخ رو میذارم اضافه بمونه و برای این موتیف مقدار بیشتری نخ رو اضافه میذارم. موقع چینش هم موتیفا رو به این شکل میچینم که نخ اضافه توی این بخش کار و این بخش کار قرار بگیره. حالا میام با این نخ این 2 تا موتیف رو به هم متصل میکنم و بعد هم ببینید این بخش رو به هم متصل میکنم.
پس حالا 3 تا موتیف من به همدیگه متصل شدن و بعدش میام با اضافی این نخ. دوستان این بخش کارو ببینید متصل میکنم به بافت اصلی و بعد این قسمت رو متصل میکنم و اینجا اضافی نخ رو هم کات نمی کنم چون که بعدا لازمه که این بخش کار رو هم باهاش دوخت بزنم و فکر میکنم دوستان توضیح دیگه‌ای برای این بخش باقی نمیمونه. اما برای اتصال موتیف ها با سوزن خب میشه از روش‌های مختلفی استفاده کرد. من یک ویدیوی جداگانه براش ضبط میکنم و انواعش رو توی اون ویدئو توضیح میدم. در صورت تمایل میتونید تماشا بکنیدش.